شاهان، آزاد مرد آزاد مردان و قهرمان تاریخ ایران و جهان، آسوده بخواب، زیرا که ما بیداریم و همواره بیدار خواهیم بود. با درود به روان پاک دو ابرمرد تاریخ ایران و جهان، اعلیحضرت جاوید رضا شاه بزرگ، بنیانگذار ایران نوین، و شاهنشاه آریامهر بزرگ، بنیانگذار تمدن نوین. درود بر ملت بزرگ ایران و با درود خدمت جناب مهندس سیاوش گرامی، کارگردان عزیز و خستگی ناپذیر ما. امشب ما تلفن ها رو باز گذاشتیم، از این طریق بتونیم با شما همیهنان عزیز در داخل و خارج از کشور یک بار دیگه آغاز کنیم گفتگومون رو، و به مناسبت زادروز اولیاحضرت شهبانو فرح پهلوی، مادر ایران زمین، بزرگ بانوی مشرق زمین، ملکه بی بدیل تاریخ بشریت، که فرصتی هست به این بهانه گفتگویی با شما عزیزان داشته باشیم که شما از سراسر جهان، به ویژه از داخل کشور که اولویت با داخل ایران هست، روی خط بیارید و نقطه نظرها و دیدگاه خودتون رو بگید و شاد باش بگید به پیشگاه شهبانو، که برنامه حتما ایشون برنامه رو خواهند دید و شاید هم احتمالاً الان پای برنامه باشن اولی حضرت. به هر حال ما امروز در خدمتون هستیم، ضمن اینکه من سپاسگزارم از جناب آقای آریان بتنخواب، مدیریت محترم تلویزیون، آقای مهندس سیاوش گرامی و سرکار بانو مهناز گرامی که در این برنامه سهم اساسی و حضور رو بازی میکنن، که با هماهنگی این عزیزان منم به عنوان یک بیننده، یک شنونده در خدمتون هستم. اما پیش از اینکه کار رو آغاز کنیم، یه سری مطالبی هست، من این رو خدمت شما عزیزان عرض کنم، چون از من خواسته بودید. خدایش من دوست ندارم این مسائل رو بگم چون ارزشی نداره، ولی حالا شما بچه ها میخواید من یکی دو کلیپ هم هست براتون پخش میکنیم و بعد تلفن ها رو باز خواهیم کرد. عرض کنم حضورتون که دیروز بود اوائل صبح که یه مرتبه خبر پخش شد، این مرده که بیشور داریوش مهرجویی رو کشتنش، نمیدونم تیک پارش کردن، به اول به درک واصلش کردن و مجددن یه جو دیگه باز شد اینا. حالا مهم نیست، حالا دوستان از ما خواستن، من اولا خیلی راحت خدمتون عرض کنم. حالا نمیخوام امشب، حیفه به این مناسبت بخوایم راجع به این ناشخصیت صحبت کنیم، اما بذار خیلی راحت خدمتون عرض کنم، اینها کسانی بودن که آتش بیار معرکه بودن در شورش 57، و پیش از شورش مسعود کیمیایی، داریوش مهرجویی، بیضایی و
خیلی هاشون اینها بهمن‌آرا بود و عرض کنم احمد شاملو بود، اینها به اسم نویسنده، کارگردان، تهیه کننده، حتی آقای مهدی میساقی هم اون ایشون هم شیطنت هایی کردن و تعداد دیگری. اینا سینما رو برای خودشون قبضه کرده بودن، اجازه نمیدادن مردم برن بشینن فیلم های معمولی که آقا میخوایم بریم 2 ساعت سینما خستگیمون در بخندیم، یاد خاطرات بیفتیم، عشق بریزیم، به هر حال هر کسی به سلیقه خودش بره سینما. میگفتن نه، اگه شما برید فیلم های فردین و بیک مونوردی، زنده یادان، ناصر ملکموتی و منوچهر بوسو، بوتیمار و دیگران رو، بانو فروزان، بانو پوری بنایی، برید فیلم های اینا رو نگاه کنید، شما آبگوشتی هستین. بیاین فیلم گاو رو نگاه کنید و مثل ما گاو بشین، دور از اون گاو ها میبخشید. که اتفاقا اون بیمار روانی خمینی، بنیانگذار فرقه تبهکاران، بنیانگذار تروریست اسلامی در جهان، گفت من فقط یه فیلم تو عمرم دیدم، اونم فیلم گاو. خب حقم داشت، چون با عرض پوزش از حضور گاوهای محترم جهان، خب مخش هم مثل گاو بود دیگه. اون وقتی میگفت اقتصاد مال خره است و به خاطر همینم که خیلی هم علاقه داشت به فیلم گاو. یه سری مزخرفات دیگه هم ساخت به اتفاق محمد علی نصیریان و اون عزت الله انتظامی و سایرین، که اینا همشون اون جمشید مشایخی، اینا که همشون توده‌ای بودن، همشون توده‌ای بودن و جز توده‌ای های خاموش بودن، اینطوری زیر پوستی نفوذ کرده بودن به سینمای ایران، به تئاتر ایران و از این طریق داشتن ضربه می‌زدن. عرض کنم حضورتون این مهرجویی رو انداخته بودن وسط، پشت صحنه خودشون صحنه رو گرفته بودن دستشون، اینم یه چیزی مزخرفاتی درست می‌کرد، مثل پستچی، مثل همین گاو، دایره مینا و اینا رو به خورد جامعه میدادن. که اون آخریش هم بانو فروزان هم به بازی گرفتن، متاسفانه که یک لکه ننگی در کارنامه هنری بانو فروزان موند. چند سنه هم بازی نکردم، ولی به هر حال داروش مهرجویی یه الکلی بود، دشمن پهلوی بود، توده‌ای بود، خائن بود. من نه تنها ناراحت نشدم، بلکه بسیار بسیار خوشحال شدم دستش درد نکنه. کسی که این رو زد درب داغونش کرد، تیک پارش کرد، حقشونه. جواب های هویه، وقتی که باد میکاری طوفان درو میکنی. مطمئن باشید بقیتون هم همین راه رو خواهید رفت. این فرقه تبهکاران در حالت سقوط، تمام کسانی که در طول این سالها با فرقه تبهکاران پیش از شورش 57، پس از شورش 57، توی شورش 57، نزدیک شورش 57 با این اراذل و اوباش همکاری کردید، شک و تردیدی نکنید که آخر عاقبت اکبر دزده، داریوش مرجویی، دیگه اون یارو هوشنگ گلشیری، اونایی که گفتن قتلای محولی، اون داریوش فروهر چماخکش مصدقی، بختیار، صادق قدزاده و سایر اراذل اوباش، مطمئن باشید این بلا سرتون میاد. یعنی آخونداش نمیذارن شماها بیفتین به دست ما که ما داروش مرجویی رو بیاریم بزنیم جلو دوربین تلویزیون و بگیم خواه آقا تعریف کن شما رو چه انگیزه ای فیلمی که در حد مخت بود به نام گاف ساختی، چرا پستچی رو ساختی، چه انگیزه ای داشتی در اون سالها که مردم ایران وقتی تنگ غروب میشد شما میرفتید دم سینما رو نگاه میکردید، مردم صف میکشیدن، حالا آقا اصلا بد سلیقه بودن، صف میکشیدن برن مثلا فیلم توقی رو ببینن، فیلم ممل آمریکایی ببینن، برن فیلم گنج قارون ببینن، برن فیلم آقا مهدی پاشنه طلا رو ببینن. آقا سلیقه مردم بود، مردم دوست داشتن، میرفتن میدیدن، راضی شده بودیم حتی به صمد آقای دهاتی. شما چه انگیزه ای داشتی این فیلم ها رو درست میکردید؟ بعد در محافل اومده بودید میگفتید موج نو، که هیچ کس جرئت نکنه بیا فیلم های به قول خودتون، به قول سینما، یا فیلم های کلیشه ای درست بکنه و گیشه ای درست بکنه و مردم رو سرگرم کنه، و میگفتید که اینا کارهای حکومتیه. خب شما که کار حکومتی نمیکردین که خب این بلا رو سر مملکت آوردین دیگه. یعنی کاری کرده بودید که مردم مثلا برن میشن فیلم رگبار رو نگاه کنن، فیلم پستچی نگاه کنن، فیلم گاو رو نگاه کنن، فیلم آقای حالو رو نگاه کنن، که واقعا محمد علی نصیریان یه حالو بود بی شرف حسود عقده‌ای، و مردم برن به این چیزا رو بیارن. خب
چرا این کارو میکردید و هر کس هم با شما همکاری نمیکرد، یه مهر حکومتی و مهر آبگوشتی رو میزدید که مثلا کاری کردید که مثلا داوود رشیدی لات چاقوکش هم اومد به شما پیوست یا گفت به منم مثلا از این نقشا بدید و آخرام اومد شد نوکر آخون، کسی که در فیلم کندو اون صحنه هاش هنوز تو یاد نسل ما هست دیگه و فیلم های دیگه، بله، میادگاه خشم و غیر و زالک. به هر حال خب اینا چه نقشایی بود این و این چه اهدافی بود شما بازی میکنید؟ به هر حال من خیلی با صراحت میگم بنده اهل تعارف نیستم، سلطنت طلب گیج نیستم، مشروطه خواهی خجالتی هم نیستم، اهل لاپوشانی هم نیستم، عضو حزب مسروق هم نیستم که اینطوری خفقان مرگ گرفتن، چون نمیتونم بیان الان جریان جنگ رو محکوم کنن، مونشون قطع میشه، چپ اسرائیل مایتیله دیگه بهشون نمیده، یا مثل دیگران. من خیلی راحت بهتون بگم هر کدوم از اینا کشته بشه شما خبرشو به من بدید، من ازتون سپاسگزارم، فوق‌العاده خوشحال میشم، عشق میکنم، لذت میبرم. هر کی که دشمن پهلوی هست و است، هر کس که دشمن پهلوی بوده هنوز اومده میگه من دیگه نیستم و یه عده‌ای از این سایت‌ها میخوان اینا رو تبلیغشون بکنن، ازشون به عنوان فعالین سیاسی و مشروطه‌خواه نام ببرن، من راحت بهتون بگم من هر کسی که دشمن پهلوی بوده هست و همچنان هم خواهد بود، بمیرن بلا سرشون بیاد، بسیار خوشحال میشم، بسیار لذت میبرم، اصلا به عمرم اضافه میشه، خستگیم در میره و خیلی لذت بردم. دست عزیزانی که اولین اخبار رو برای من راجع به قتل این فرسان درد نکنه، اصلا هم برام مهم نیست، قتل‌های زنجیره‌ای، قتل‌های محفلی، اصلا اینها ما رو کشتند، روح ما رو کشتند، جسم ما رو کشتند، زندگی ما رو نابود کردند. من به دشمنم رحم نمی کنم و به همه شما عزیزانم پیشنهاد می کنم اصلا به دشمنتون رحم نکنید، میخواید ادا در بیاری در بیاری، اما خوشحالم از اینکه می بینم همه بچه ها عاقل شدید، باریکلا چه تکسایی می زنید و خیلی خوشحالم از اینکه میبینم جامعه ایرانی، آفرین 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 1300 آفرین، جامعه ایرانی از نوجوانش تا جوانش تا میانسالش تا بزرگسالش تا پیرسالش تا چیز سالش اینا، آفرین باری کلا که اینقدر آگاه شدی، خوشم اومد از این تکساتون، خدا رو شکر که ایران آریایی هست، این ایران آریایی خیلی خدمت کرد به جامعه ایرانی، جامعه ایرانی رو آگاه کرد، دیگه مثل قدیم نیست که بیان بگن که داروش مرجویی به قدر رسید، یادش بخیر او سازنده فیلم های گاف، پسچی، الاغ یا با علفی بود، نه الان همه میان میگن به درک که مردیم، باریکلا آفرین، خجالت نکشین، بهتون بذارید فوش بدن، بذارید بگن بیرحمن، هر چی میخوان بگن. اینها کسانی بودن که وقتی افسران، درجدارا، سربازا، پاسوبونا، سرنگا، امیرای ارتش، نظامی، غیر نظامی، اینها کسانی بودن که ادعا میکردن در دوران شاهنشاه آریامه زنان ایران در سینما فقط شدن سمبول رقص و کافه و کاباره، زن باید یک سمبول هنری بهش بدن، ازش فخری خوروش بسازن، فخری خوروش چه پخی بود، آخرش فیلم نفرین رو بازی کرد دیگه، با عشقش این بود که یه صحنه سکسی با بروز وسوق داشته باشه. من اصلا وارد این بازی ها نمیشم، من وارد بازی ژاله اولو و این چیزا نمیشم، خیلی راحت بهتون بگم. خب بزرگ بزرگ بانوی سینمای ایران فروزان بود، پوری بنایی بود، نیلوفر بود، فریبا خاتمی بود و کتایون بود و سریا بهشتی بود، اینا بزرگان بانوان بزرگ سینما ایران بودن و تعداد دیگری که حالا اسامیشون، ایرن بزرگ بود و دیگران و مردان بزرگ سینمای ما هم فردین بود، ناصر ملک‌نوتی بود، بهروز وثوقی بود، ایرج قادری بود، دیگه منوچهر وثوق بود، بیکمان وردی عزیز، روان شاد بود، اینا بودن. تعارف هم نداریم، حالا کارایی هم کردن بده خوبه من سلیقه نم، ولی در نهایت اینا سینما ایران دست اینا بود و ما هم ازشون خاطره داریم. حالا چهار تا هم ایراد دارن، قیصرش مثلا بد کرد، خراب کرد، گوزناش خراب کرد، این بهروز زیاد خراب کاری کرد، ولی به هر حال خاطرات هم خودش به جا گذاشت دیگه. بعد بگیم بعد همایون عزیز بود، مرد بزرگ سینمای ایران، آقای همایون عزیز، استاد عزیز، وحدت عزیز، ارهام صدر عزیز و تقی ظهوری عزیز و سایر بزرگان، خیلی ها هستن، ببخشید حالا دیگه اسامیشون، به هر حال
و شما ها اومدید و گفتید که اینا اخن، اینا بدن، محمد علی نصیریان خوبه که حالوه، جمشید مشایخ خوبه که یه لات چاقوکش تریاکی مفخور بود که زنش هم توده‌ای بود بیشره برومند، یا امیر انتظامی یا چی چی رو عزت الله انتظامی خوبه، یا جمشید مشایخی بی پدر و مادر خوبه، یا سایر اراذل اوباش. نه، شما اراذل اوباش سینما ایران بودید و اون محمد علی کشاورز بیشرف، شما سینما ایران رو به گند کشیدی. و نه، من خیلی هم خوشحال میشم که شماها به درک واصل بشید و مسخره کردید و اون موقعی که ادعای روشنفکری و حقوق بشری میکردید، وقتی داشتن افسران مملکت رو داشتن فرزندان ایران رو سلاخی میکردن، همه تو خفقون مرگ گرفتید. من چرا ناراحت بشم هوشنگ گلشیری رو کشتن به جهنم داره یه توده یه کسافت کمتر؟ من چرا باید ناراحت بشم که مش ارازل او باشو بردن توی مخافل محفلی کشتن به درک کن؟ اگه یه صدا از من شما پیدا کردید، من اظهار همدردی کردم، به سر منو بزنید. نه، من دردمند اعدام نصیری ها، خسروداد ها، ناجی ها، رحیمی ها، جهانبانی ها، نشاد ها، آیت محققی ها، دیگه این بزرگانم، امینی افشار ها، اون سربازان گمنام، پاسبونا، افسران شریف شهربانی، ژاندارمری، درجدارای ارتش، هوایی، دریایی، زمینی، من ناراحت اونا، من برای اونا عشق میریزم، نه برای اراذل اوباشی که کشور من نابود کردن. به هر حال تبریک میگم به همه میهن پرستان، از این اخبار حتما برای من بفرستین. خیلی هم ازتون سپاسگزارم، دست گلتون هم درد نکنه، وارد این بازی ها نشه. اینا یه چیزایی میدونن که باید سربنیس بشن که به حمدالله سربنیسشون هم کردن، دست گلشون هم درد نکنه. حالا افغانی کش، ایرانی کش، پاسدار کش، هر کی کش کش دیگه، دمش گرم. الکی حالا فردا چهار نفرم اعدام میکنم، میگن گرفتیم، بدجوری گرفتیم، دروغ میگن. خب بعد از این به قول اپوزیسیون خودش به خودش میگه فرمایشات و عرایز فرمایشات عرض کردم بردو زبا، بریم از آقای مهندس خواهش کنیم که شماره یک رو برامون پخش بکنن تا ببینیم داروش مهرجویی کی بوده و بعدم بریم تو تولد اولیا حضرت شعبانو فرای پهلوی مادر ایران زمین. امشب و عشق است و شبمون و عشق است، هر کس باد بکاره طوفان درو میکنه تا چشمتون کور بشه. درود بر شما جناب آقای مهرجویی، عرض سلام و ادب دارم. یکی از هموطنان شما هستم در لوکزامبورگ. خواستم از خدمت شما یک سوالی بکنم، اگر بشه جواب منو بدید. خواستم بدونم نظر شما درباره چهار تا از بازیگران زنی که تن ندادن به حجاب اجباری. هیچ نظری ندارید؟ خب درباره انقلاب زن زندگی آزادی چی جناب آقای مهرجویی؟ تو مگه شما کارگردان سینما نیستی؟ مگه قرار نیست که صدای درد مردم باشه؟ میگه من نمیخوام راجع به این قضیه صحبت کنم. میدونی که جمهوری اسلامی باعث شده من روی ویلچر باشم؟ میدونید که من 9 بار زندان رفتم تو ایران به خاطر اینکه عقیده من عقیده درویشی بوده آقای مهرجویی؟ انتظار ما از شما بزرگترهایی که باعث انقلاب 57 بودید اینه که کمک به جوونا بکنید. ما نباید فقط هزینه‌ش رو بدیم، اشتباه شما رو ما نباید جبران کنیم. واقعا لااقل همراهی با ما میکردید، صدای مردم ایران میبودید. این انتظار زیادی نیست جناب آقای مهرجویی. ما انتظارمون از یه هنرمندی که واقعا ارزشمند و بزرگه اینه که صدای مردمش باشه. جناب آقای مهرجویی، بیش از 45 سال 50 سال از این فیلم گذشته، موقعی که شما اینو تولیدش کردی، در زمان شاه این فیلمو ساختی. آقای مهرجویی خواهش داریم از شما که صدای مردم ایران باشه. Thank you.
situation in Iran currently, what is happening, obviously from your platform where you are as an influential leader in the society, are you taking a stand in there and showing your solidarity with the people of Iran, just like your other colleagues, like Jafar Panahi and Rasulov? I don't understand what you're talking about because I can't hear you well. So are you showing your solidarity with the people of Iran? I ask you, no, listen to me. Because before starting this session, I ask you, don't push me into political discussion. Because this, we are here because of this film. And your duty is just to look at this film and talk about this film. It's like you are here and you want to discuss surgery or the art of painting. But the film was a political film. I said it's cinema and it's this film. And I'm here, the director of this film. It's your duty to ask me about the film, nothing else. What do you care about my political situation? Why do you ask that question? This film was a political situation. What do you want? Do I ask you why you have you put on that shirt? To ask me, tell me, why do you put that shirt? Because... Yeah, what color? Why did you choose white? Because of peace. It's thank you. Thank you for answering. سپاس از شما جناب مهندس سیاوش گرامی. این داریوش مهرجویی مثل احمد شاملو مثل همشون، مثل این مسعود کیمیایی تریاکی، همشون شبیه یه بوت کنیاد ویسکی، شبیه یه بوت میزدن یا تریاک میکشیدن. هیچ کدومشون سالم نبودن، هیچ کدومشون به لجن کشیده بودن هنر ایران رو به لجن. اون احمد شاملو انقدر کوف کرد که جیگرش از دماغش زد بیرون، مثل فریدون فروغی هروئینی، مثل فرهاد باید روزی یه بوت ودکا کوف میکرد. لعشه میگن، رعشه افتاده بود دستاش، خدا میتونه ملکی نمیگه. و بقیه شون همشون معتادن، هیچ کنون فردین سیگارم نمیکشه، شاید 4-5 تا مثل جست ورزشکار بود، روان شاد، محمد علی فردین روان شاد، ناصر ملک موتی ورزشکار بود، بیکمان وردی ورزشکار بود، ورزشکار بودن، اصلا از ورزش اومدن توی سینما. منوچهر وثوق سالم بود دیگه، آخرها خب دیگه چهار پیکم میزدن ولی سالم بودن، الکلی نبودن. آقای مهندس دورم پخش کنید، بعدش هم با اون عکسه، بعد از پخش این دومی و عکسی که براتون پخش میکنم تلفن ها رو باز میکنیم، شماره ها رو بگیم، 818-564-4013 این مال خارج از کشور، بچه هایی که از ایران با واتساپ، از طریق واتساپ زنگ میزنید از ایران، 201-818-297-7134 201-818-297-7134 ایوال بریم دومی رو نگاه کنیم و بیایم بعد بریم بشینیم به فرمایشات شما گوش کنیم. این دلیل داره این دومی رو براتون پخش میکنیم. که فرزند سرزمینم در پیش هوش خوش چینم شادم از پیش خوش چینم روز Thank you.
سپاس از شما جناب مهندس سیاوش گرامی. این یه کارگردانی من نمیدونم اسمش، اینو بچه‌ها برای من فرستادن، تیکه قشنگیه. اگه جرأت داشتید این کارا رو تو سینما میکردی داروش مرجویی، نه بری فیلم نمیدونم خاله خانباجی بازی واسه مردم را بندازی و فقط هم با انتظامی کار کنی، ببین گمشی. باریکلا به این کارگردانی من نمیشناسم، حالا فردا نمیدونم اینم حزب الله یا کار در بیاد، مامور کار در بیاد، کار خودشونه، مامور خودشون، من نمیدونم. این تیکه بود که واقعیت اجتماع ایرانه، جوانای ایرانو به این روز انداختن. اکثرم از آقای مهندس خواهش کنم پخش بکنن، اکثرم با هم نگاه بکنیم و عرضم به حضور شما بیام در خدمتتون باشیم جناب مهندس. البته برای حالا اگرم چیز شد میذاریم واسه بعد. خب هر جا که دیدید مردم ایران، حالا عکس الان رو صفحه آقای سیاوش پخش میکنن، هر جا که دیدید و شنیدید یا دیدید یا شنیدید مهناز افشار از کسی دفاع کرد و رفقاش، شک و تردیدی نکنید پای جمهوری اسلامی، پای توده‌ای ها، پای اصلاح طلب، پای این اراذل و اوباش تو کاره. شک و تردیدی نکنید. سپاس رو جناب مهندس سیاوش گرامی. شک و تردیدی نکنید. هر جا که دیدید مهناز افشار و دیگران دفاع کردن از عوامل این مثل مهرجویی و فلان، شک و تردیدی نکنید. وزارت اطلاعات داستانی، این یه فرموله، این فرمول رو رعایت بکنید خیلی راحت که به من میگید عمو رضا چجوری شما مزدورا رو میشناسید، اینا دیگه من عجیم عجیلا ترجیح که نمیکنم بفهمم، این بوز، اینم دوز، خیلی راحت. اینا همشون از طرف باند، حالا چهارشنبه میام توضیح میدم، باند حجاریان فرستاده شدن به خارج از کشور، باند سعید حجاریان که همین مهرجویی رو دست درد نکنه جناب مهندس، همین مهرجویی رو باند حسن، باند اون حجاریان از امریکا کشید آوردش که آقا تو هنرمند فلان، این نشست اونجا اعتراض کرد و گفت بیا اینجا فیلم بساز، اومد اونجا بعد بهش گفتن خب حالا اینا که بهت میگیم بساز، بعد اینجوری شد و بعدم سرش کردن زیر آب، دستشون هم درد نکنه. من در خدمتتونم جناب مهندس، تلفن‌ها رو هم که اعلام کردیم، همیانان عزیز از طریق واتساپ میتونید رو خط بیاد و سایر همیانان هم که تلفن‌ها اعلام کردیم و ما میشینیم و به فرمایشات شما عزیزان همیانان عزیز گوش میکنیم. یادتون نره که جمهوری اشغالگر اسلامی عوامل خودش رو فرستاده به خارج از کشور، عواملش هم که اومدن خارج از کشور فقط یه برنامه دارن، حفظ بدنه جمهوری با پستان پیشرندهایی که مورد نظرشونه. اینا همشون عامله، شک و تردیدی نکنی. حتی به اسم چیزی که اومدن به اسم مشروطه چی الان اومدن میگن ما مشروطه خواستیم و ریش میذارن و نمیدونم بعض موقع کراوات میزنن بعض موقع نمیزنن، بعض موقع دور رو دهنشون خیس میشه بعض موقع نمیشه، بعض موقع هز میزنن بعض موقع نمیزنن، بعض موقع میگن ما مینویسیم بعض موقع نمینویسن. اینا همشون دستشون تو رژیم، دستشون تو یه بخشی از رژیم. تمام اینها محسن یادگارا، یارو فرخه که میگه من هنرپیشه بودم، یکی تنلشین زنه که جایزه نوبل، همین که الان بهش چیز دادن قهرمان خوشبخت شدن، تمامشون جزء باند، چون دو باند داره دیگه، چیز دیگه جمهوری اشغالگر اسلامی، باند اکبر دزده، باند علی شیره، اینا جزء باند اکبر دزده اومدن که به اصطلاح چیز کنن، فرقه رو نگه دارن. به هر حال تلفن ها رو هم اعلام کردیم، 201-818-297-71-34 واتساپ برای ایران، شماره تلفن های چیز هم بچه های خارج از کشور هم که اونم 201-818-564-40-13 هر موقع هم خطا وز شد منم ساکت میشم و در خدمتون هستم. آها شروع شد، بریم گوش کنیم. بس میدونه آقا رضا احمدی، سلام هست، درود درز میکنم، درود فراوان. درود بر شما. بفرمید درود بر شما، صداتون رو میشنویم، بفرمید. مشکل فنیه، بله. یه چیزی رو بچه ها میخواستم بهتون بگم، همون دیگه مشکل اینترنت ایرانه، از طریق اینترنت که وصل میشه، اینه دیگه، ایران جمهوری اشغالگر است، اونم چی بخوای وصل بشه به ایران آریایی. بچه یه چیزی هم خواستم
بذارید تا درود بر شما جناب احمدی عزیز. درود بر شما قربان. بفرمایید بفرمایید. قربان شما، شما هم خسته نباشید، بفرمایید. سلامت باشید جناب احمدی، ما خیلی خوشحالم برای اولین بار با شما صحبت می‌کنم. اولین بار که نه، یعنی اولین تماسی که من با شما گرفتم. خیلی خوشحالم که با شما صحبت می‌کنم. بله، من زاد روز شهبانوی عزیز مهربان را تبریک میگم به ملت ایران. تبریک میگم به ملت ایران. امیدوارم که امسال سال آخری باشه، که سال آخری باشه که این فرقه تبهکار در ایران هستش. جناب احمدی، من از کرج تماس میگیرم و خیلی دلم پر هست، میخواستم با شما بیشتر صحبت کنم. دلم خیلی پر است جناب احمدی، امیدوارم که در راستای نجات میهن پیروزگر باشه. جناب احمدی، ما امسال حتما میبریم، به این چیزا نگاه نکنید، ما امسال پیروزیم انشالله. بله، باید پیروز بشین، اصلا دلتون گیر نباشه، اصلا ناراحت نباشین، همیشه امیدوار باشین. همیشه امیدوار باشین. با بودن شما، با بودن اعلیحضرت سیروس رضا شاه دوم، پهلوی سوم، ما امیدواریم، امیدواریم به آینده برای نجات ایران. جناب احمدی، بله بله خیلی بله، پشت پادشاهی بله جناب احمد، دلم خیلی پر هستش. من دیشبم خواب اعلیحضرت دیدم تو میدان ولیعهد داشتن تو ماشین اونم گریه میکرد، با هم گریه میکردیم تو. مبارزه کنید پشت پادشاهتون بایستید. همه ما سربازیم، همه ما باید پشت پادشاه بایستیم و بله. چیزم نکنیم، نبریم، ناامیدم نشیم، همه هم باید پشت اعلیحضرت بایستیم. هیچ امیدی ما جز بازگشت پهلوی نداریم. تنها امید ما اعلیحضرت. این مرد رو باید بذاریم رو سرمون، برداریم بیاریمش ایران، پاهاشو بذاریم رو تخم چشممون، تموم شد. سپاس از شما، لطف محبت کردید. متاسفانه اینترنت های ایران مشکل داره. بچه ها به همه تون پیشنهاد میکنم برنامه های آقای ستوده رو گوش کنید، استاد ستوده رو یادتون نره، برنامه هاش رو ضبط کنید، پخش کنید، این مرد بزرگ میهن پرست رو. سلام، خسته نباشید. درود بر شما، بفرمایید. منم تبریک میگم تولد اولیا حضرت شهبانو رو. آقای احمدی، اون زمان این مسعود بمب شیمیایی، اسفندیار منفجرزاده، با این فیلمای به اصطلاح قیصر و تنگسیر و خاک و بعد فیلم مثلا کندو خیلی ضربه زدن، خیلی، یعنی مثلا تو اون فیلم کندو باعث شدن که اصلا اون جامعه مذهبی اون زمان تحریک کنن بر علیه شاه خدا بیامرز، خیلی ضربه زدن. خواستم تبریک بگم تولد اولیا حضرت شهبانو رو و خوشحالم که با شما دارم صحبت میکنم. خیلی ممنون. شما افتخار من، لطف کردید، قربان شما. وضع اینترنت مملکت ما رو نگاه کن، وضع اینترنت فلسطین جنگ زده از چیز بهتره، از جمهوری اسلامی بهتره. آک بر سرت کهن شیره. بچه ها یادتون نره برنامه های استاد ستوده رو، زرتشت ستوده رو ببینید، با دقت ببینید و حوصله کنید، بشینید و برنامه هاشو ایشون رو نگاه کنید. بسیار بسیار آموزنده است، بسیار آموزنده است. این ایشون یک کتابخانه است، ایشون یک گنجینه است، دارم بهتون میگم، با دقت گوش کنید. من مهیار از ایران زنگ میزنم. مهیار جان تویی؟ بله.
به به سرباز ما مهیار عزیز از کرج، همین امروز صدات به دستم رسید، چهارشنبه پخش میکنم. بگو مهیار جان، بگو گوش میکنم. با درود و سپاس بیکران بر شما جناب آقای رضا احمدی محبوبم. من مهیار سرباز اعلی حضرت سیروس رضا شاه دوم پهلوی سوم زادروز تولد شعبانو که پهلوی این مادر ایران زمین را به اعلی حضرت و تمامی میهن‌پرستان و همه زحمتکشان ایران آریایی فرخوانده و خودستباد میگویم. سپاس از تو مهیار عزیز، سپاس از تو سرباز عزیز میهن، خیلی ازت ممنونم مهیار جان، خیلی خیلی حالت خوبه؟ قطع شد آخه. مهیار عزیز سپاس ازت، نقاشید و صدا را پخش میکنم. مرسی مهیار جان، خیلی ازت ممنونم، لطف و محبت کرد. بعدم درود بر شما آقای احمدی. درود بر شما قربان، بفرمایید. من هستم از انگلیس، میخواستم زادروز اعلی حضرت شعبانو پرست اولیا حضرت همه امیروطنانم و به خانوادش تبریک و خوشاستباد بگم. امیدوارم که سال دیگه همین موقع جشن، بزرگترین جشن برای ایشون بگیریم در ایران عزیز ما. به امید خدا، حتما حتما. ایران پادشاهی زنده و جاوید باد، سلسله فرعی جاوید شاه، جاوید شاه. جاوید شاه سپاس از شما، لطف و محبت کردی از انگلیس، خیلی ازت ممنونم. قربان شما آقای احمدی، ممنون، زنده باشی، قربان شما. حواستون تو لندن باشه به نیروهای نفوذی. ممنونم. الو آقای احمدی، درود بر شما. درود بر شما سرکار بانو. آقای احمدی، خواستم اولا که خواستم زادروز اولیا حضرت شهبانو گرامی فرای پهلوی گرامی واقعا جاشون رو سر ما تبریک بگم و بهشون واقعا ازشون تشکر کنم برای خدماتی که برای مملکت ما انجام دادن. متاسفانه ما که نتونستیم بمونیم دیگه، رژیم عوض شد که بیشتر ازشون فیض ببریم، ولی در هر صورت شهبانو عزیز، این آقای احمدی چه گل گفتی، این آقای مهجویی که مردش، نمی آقا بهش بگم، این یه بلوبری کپک بود که مرد، باعث بلوبری این همینا بودن، بلوبری کپک، یه دونه بلوبری کپک زده باعث میشه همه کپک زده بشن، اینها بودن مردم و مغزشون رو کار گرفتن به این بدبختی ما رو کشوندن. منم خوشحال شدم، تبریک میگم بهتون. بعد خواستم اینو بگم آقای، دو نکته. یکی اینکه اینایی که میان میگن که مرگ بر ستمگر چه شاه باشه چه رهبر، چرا نمیگن مرگ بر ستمگر رئیس جمهور و شاه و رهبر؟ پس معلوم اینا کلک میکارشون، مغرضن. نکته دوم، میگن که اینا که خارج از کشور هستن به دخالت نکنن به داخل کشور. پس این خودزاده کجا بود؟ یزدی کجا بود؟ خمینی گجسته کجا بود؟ اینا همه خارج از کشور بودن، تو کشور داخل ما دخالت کردن، این بلای واقعا وحشتناک برای کشور ما آوردن. بعدش هم این رژیم تروریستی، اگه این رژیم تروریست نیست به من بگه تروریست چیه؟ تروریست پول میگیره آدم میکشه. این رژیم کثیف، این آخوندک کثافت، ببینیم چی میشه دیگه. بعد به نظرم میادش که آقای احمدی خیلی امیدوار شدن مردم، ببینید چون دنیا فهمیده اینا رو، دنیا فهمید ما این همه حرفی که زدیم درستی. یه دنیا تشکر از اینجا به اعلی حضرت رضا شاه دوم تولد مادر گرامیشون تبریک میگم. خدا نگهدار. لطف کردی، سپاس از شما، باریکلا، نکات مهمی رو و کلیدی رو اشاره کردید، باریکلا، آفرین آفرین. ملت ایران بیدار شده، ملت بیدار شده. همین اعلی حضرت یایی که گفتیم، حالا نگاه کنید وقتی با اعلی حضرت گفتگو میکنند، برید ببینید زیر اعلی حضرت چی مینویسن، زیر اسمشون نمینویسن رضا پهلوی آخرین ولیعهد، پسر آخرین شاه، آخرین، حالا مینویسن اعلی حضرت رضا پهلوی. بعد با ایشون که صحبت میکنن به ایشون میگن اعلی حضرت، به ایشون میگن ولیعهد ایران.
بله بله اینه، وقتی من میگم بگید اعلی حضرت، بگید اعلی حضرت، این آقا جون بگید اعلی حضرت، تا مردم، تا جهانیان بدونن، تا جهانیان متوجه بشن آقایشون اعلی حضرته. چیز دیگه ما نباید بگیم. مثلا ما باید به رضا پهلوی وارث تاج و تخت چی باید بگیم؟ باید بگیم اعلی حضرت دیگه. بفرمایید بفرمایید. درود بر شما. با درود خدمت آقای احمدی و تلویزیون ایران آریایی و همه میهن پرستان واقعی، تولد اولی حضرت فرح پهلوی رو مادر ایران زمین تبریک میگم. من روبرت هستم از شیکاگو و فقط چند تا چیز میخواستم تذکر بدم که به نظر من فردای ایران هیچ کس از خونش این جانبازان ایران نخواهد گذشت. الان شما که میفرمایین که آقای احمدی میگین که اگر خانم گوگوش یا خانم آقای ایکس و ایگرگ، اسم نمیارم، و مهناز افشار فردا بیان در کنار ما به زن، ما میبخشیمشون. نه، متاسفانه باید بگم که هیچ بخششی در راه اینها وجود نداره. چرا ما 44 سال ما داریم زج میکشیم و جوانی خودمونو دادیم و در اوج همه چیزهایی که بودیم و ازش گذشتیم و نخواستیم با این رژیم همکاری کنیم. و حالا من به عنوان خودم شخصا و فکر میکنم به عنوان تمام ملت ایران که دختر و پسرشون از دست دادن، مادر و پدرشون از دست دادن، خون دادن، فردا بیان اینها رو ببخشن. اینها جایی در ایران نخواهند داشت مطمئنن، برای خون اون جانبازان راه آزادی. اینها همه به ما خیانت کردن. کسی که 44 سال با چپ و راست و سرخ و سیاه همکاری کرده، امروز بیاد بگه جاوید شاه مسئله تموم شد. نه، ما هرگز اینا رو نمی بخشیم. من به شخصه نخواهم بخشید و فکر میکنم ملت ایران هم نبخشد. خوشبختانه در زمان اعلیحضرت من این فیلم ها رو نگاه نکردم و هیچ موقع وابسته به این دوزی های اینها نبودم و نخواهم بود. و میخوام اینو بگم که واقعا مردم ایران تا نگن کینگ رضا پهلوی، تا نگن ایران که شاه نداره، حساب کتاب نداره، با زن زندگی آزادی به هیچ جا نخواهند رسید. هر کسی همونطور که شما بارها گفتین، اگر گفتید گفتید، اگر نگفتید خود دانید. هر ملتی لایق کارهای خودش هستش، خلایق هرچه لایق. جاوید شاه، جاوید شاه، جاوید شاه، کینگ رضا پهلوی. سپاسگزارم. بدرود. سپاس از شما روبرت عزیز، خیلی ازت سپاسگزارم. لطف محبت کردی سرباز عزیز، یا همیشه لطف محبت داره به ایران آریایی. خیلی ازت سپاسگزارم روبرت جان. ممنونتم از شیکاگو. واتساپ صدا تو پخش میشه صحبت خیلی خیلی، مخصوصا امروز من خبرشو دارم، وضعیت اینترنت بسیار بسیار خرابه در ایران، بسیار خرابه دیگه. حالا ببین چی بوده که دیگه امروز میگن خیلی خرابه. به هر حال بچه ها، یه پیشنهادی هم بهتون میکنم، این کتاب دو قرن سکوت رو هم بخونید، هست، مفت و مجانیه. ما موقع میخواستیم این کتاب رو پیدا کنیم خیلی زحمت میکشیدیم. بخونید کتاب دو قرن سکوت رو، بشینید پای اون موقعی که بریم گوش کنیم. درود آقا جاوید شاه خدمت شما جناب استاد احمدی گرامی. درود بر شما شهاب عزیز من از کرمانشاه. زنده باشید. ممنونم، سپاسگزارم از لطف شما. خواستم تبریک عرض کنم روز مادر تاجدار ایران زمین، ملکه مادر اولیاحضرت شهبانو فرح پهلوی،
پهلوی را به پیشگاه مبارک ایشان و به پیشگاه ملوکانه پادشاه ایران زمین اعلی حضرت همایون شاهنشاه رضا شاه دوم و ولیعهد ایران زمین و اعلی حضرت همایون ولایت عهد شاه دخت نور پهلوی و خاندان جلیل سلطنت و همه عاشقان ایران زمین و پیروان خاندان پاک پهلوی شاد باش از می نمایم. تندرستی و طول عمر را برای مادر تاجدار رومان را از خداوند بزرگ خواهانم. پاینده ایران شاهنشاهی بر اهتزاز باد پرچم مقدس شیر و خورشید نشان تاجدار ایران زمین و تا ابد جاوید شاه. جاوید شاه. یه پیشنهادم داشتم خدمت شما در مورد بسنشینی ایران ایرانیان خارج از کشور، که گفتم بسنشینی ایرانیان خارج از کشور در مقابل سفارت‌های جمهوری اسلامی ننگین و شرکت در راهپیمایی‌های مردم اسرائیل در کشورهای مختلف جهان، که این صدا چند برابر همراه با اتحاد و همدلی و شعارهای ملی میهنی شنیده شود، تا پیام اعلیحضرت رضا شاه دوم که دیروز در فاکس نیوز اعلام فرمودند چشم اختاپوس را باید زد نه شاخک‌هایش را، تا صلح برقرار شود عملا محقق شود. گفتم این پیشنهاده که ایرانیان خارج از کشور واقعا این کار یک کار خیلی اساسی و مهمیه در این مقطع حساس که اعلیحضرت هم فرمودن که ما باید این تغییر رژیم در ایران کلید بزنیم، و این یک کمکیه که ما بتوانیم توی این شرایط حساس که یک موج ضد اسلامی به وجود آمده و به هر حال یه مقدار سمت اسرائیل اتحاد بیشتر شده، ما سمت به قول درست تاریخ باشیم و همیشه هم بودیم و الان هم توی موقعیت اساس باشیم، که اگر این اتحاد باشه و جلوی سفارت ها که باعث بشیم شاید این سفارت ها بسته بشه و یه کار اساسی انجام بدیم و به هر حال او پیروزی ما نزدیکتر و بدون هزینه تر باشه. ممنون میشم از شما، ببخشید وقت شما گرفتم و ممنون از اینکه وقت بهم دادید. زنده باشید. آینده ایران جاوید شاه. جاوید شاه شهاب عزیز. زنده باشید. مبارز عزیز ما از خطه کرمانشاه شهر پهلوان ها. دست درد نکنید. بفرمایید صدای شما داره پخش میشه. آقای احمدی سلام. بله، این تلویزیون رو نگاه نکنید، همین که صدای آقای سیاوش رو گوش میکنید سریع صحبت کنید لطفا. درود بر شما، بفرمید من در خدمتونم. بفرمید آقای رضا احمد. آقای رضا احمد صداشون ضعیفه. جناب احمدی جوابشونو بدید، وگرنه اینا تا فردا میگن جناب احمدی. عرض کردم بفرمایید، صداتون پخش میشه دوست عزیز، همیهن گرامی بفرمایید. آره جناب احمدی از شیراز هستم. درود بر شما از شیراز، بفرمایید در خدمتونم. هر تلفنی که قطع بشه من خاک بر اون سرت میریزم علی شیره‌ای، چون تولد اولی حضرته میگم خاک بر سرت آقا، من نرمال من خاک به سرتو نمیزم، چیز دیگه به سرت میریزم. بله، بلایی به سرتون بیاریم که هزاران هزار سال دیگه این رخت و لباس در جهان به نمایش در نیاد، اون لباس مسخره آخوندی، عمامه سیاه، سفید، سبز، بنفش، مردشو قیافه همتونو ببرن، یه مش بی سواد، روز خون. الو بفرمی. درود بر شما، بفرمی. درود بر شما جناب آقای احمدی. درود بر شما، بفرمی. الو درود بر شما جناب آقای احمدی، من از اصفهان تماس میگیرم، مازیارم. درود بر شما از اصفهان آقا مازیار گل، بفرمی. درود به شما آقای احمدی، سال روز اولیا حضرت شهبانو فرح پهلوی رو من به شما و تلویزیون ایران آریایی
و مردم با شرف ایران زمین تبریک عرض میکنم. پاینده ایران، جاوید شاه. جاوید شاه درود بر شما از اصفهان. بچه هارم تو اصفهان بریزین تو خیابونا، نشینین تو خونه ها. اصفهان شهر کلیدی ایران. حتما حتما جناب آقای احمدی، ممنون از شما، ممنون از برنامه. آقای احمدی جانم، ممنون از برنامه. باشه درود بر شما. درود بر شما. الو بفرمایید، بفرمایید. درود بر شما، صداتون پخش میشه، بفرمایید. آقای احمدی جان، آقای احمدی شاهزاده خوشم میاد از اینکه با این وضعیت اینترنت وزارت اطلاعات چجوری حال میده. خب آقا ما خودمون اعلام میکنیم ایشون در ایران طرفدار نداره، چه ناراحتین شما؟ آقا ما رسما اعلام میکنیم ایشون در ایران هیچ طرفدار، اصلا یه نفر هم طرفدار نداره. خب کسی که طرفدار نداره چرا شما انقدر ناراحتین؟ تو چشمتون گوشه بالاتری میزانه طرفدارو داره، دندتون نه. بعد 44 سال ملت منتظره که هواپیماش برسه تو ایران، دندتون نه. شبا از وحشت نام پهلوی هیچ کدوم تو نمتونی بخوابی، تو چشمتون گوشه. چه بلایی این اسم پهلوی به سرتون آورده، تو دندتون نه. تو عبد جاوید شاه تو بسوزید، تو بسوزید، دندتون نه. الو بفرمی. سلام، رضا وقتت بخیر. درود بر شما، بفرمی. خواستم تولد شهبانو رو به ملت شریف ایران تبریک بگم، انشالله که همیشه سایه‌اش بالا سر ملت ایران باشه. جناب احمدی من باید تشکر کنم، واقعا این صدای مهیا رو بچه‌های کوچیکو که میشنوم اصلا عشق میکنم. خدا وکیلی درود به شرف شما آقای وطنخواه و خانواده‌های اینا که دارن حمایت میکنن و این میهن‌پرستی رو تو اینا زنده میکنن. من وقتتون رو نمیگیرم، فقط خواستم بهتون بگم آقای احمدی لطفاً ایراد نبود تخم غاز فروش، این تخم اردک میفروشه. دمت گرم، خداحافظ، زنده باشی. فرق نمی کنه غاز و اردک نداره که. آقا این اسم پهلوی چه آتیشی انداخته به جون اینا. تو دندتون نر، چشمتون گوش، تو دارن آتیش میگیرن. پول نفت بله. درود، با درود به روان پاک دو ابرمرد تاریخ ایران و جهان، اعلیحضرتین جاوید، رضا شاه بزرگ بنیانگذار ایران نوین و شاهنشاه آریامهر بزرگ بنیانگذار تمدن نوین. درود بر استاد رضا احمدی عزیز، مهدی 25 از کرج هستم. میدونم مهدی جان، درود بر صدا میارم جناب احمدی، خوب از قربون شما برم. عزیز من، قربون شما برم، دست بوس شما. جا داره که زادروز اولیا حضرت شهبانو فرع پهلوی نخستین ملکه ایران زمین پس از حمله تازیان رو پیشگاه ایشون تبریک عرض کنم و همینطور پیشگاه خاندان جلیل سلطنت و ما منتظر ورود ایشون به کشور هستیم تا چراغ خاموش شده ملت ایران یعنی کاخ نیاوران رو با دستان مبارکشون روشن کنن و یک بار دیگه ما اون روزهای خوش زمان آریامهر رو ببینیم. صحبت دیگه ندارم، قطع میکنم که زودتر به دیگرانم وقت برسه. پاینده ایران، پاینده ایران، جاوید شاه زنده و جاوید باد سلسله پهلوی، پاینده ایران، جاوید شاه. لطف کردی مهدی عزیز من، از بچه های بسیار بسیار فعال و مبارز و عزیز و میهن پرست و شاه پرست. این شهاب از کرمانشاه، این مهدی از
کرج، همه از بچه های تاپ میان پرستن، هر کدومشون یه لشکرن. باریکلا باریکلا، آفرین آفرین آفرین، تا ایران این جوونا رو داره مشروطه پادشاهی رو پاش میمونه. باریکلا به این جوونا، آفرین آفرین. با درود بر روح پاک شاهان پهلوی و ضمن تبریک به مناسبت خجسته زادروز اولیاحضرت شهبانو فرح مهربان، آقای احمدی منم مثل شما دست ایشون رو با افتخار بوسیدم، البته نه در خارج از کشور، در تهران در کاخ جوانان. امیدوارم همیشه پاینده و زنده و شاداب باشند و سایه‌شون بالا سر ما همه ایرانیان باشه. آفرین. عرض دیگه که داشتم خدمت همه با غیرت های ایرانی در تهران، در شهر سانا، حرف من با غیرت ها هستش. آیا شما چطور میتونین بشینین تو خونه و فرزندانتون رو تو زندان ها ببینین؟ یعنی فرزندانی که متعلق به اشخاص دیگه هستن، ولی خب چون هموطن شما هستن، فرزندان شما هم هستن. الان حدود 15,000 جوان در زندان داره شکنجه میشه. اینقدر بی تفاوت نباشین. و چطور میتونیم ببینیم فرزندی که بخواد، کودکی که به خاطر فقر مادی داره توی خیابونا بار میکشه و بی تفاوت از کنار شب بشین؟ واقعا غیرت ماها کجا رفته؟ در ارتباط با این مرتیکه که تازه کشتنش مرچویی، اینها آقای احمدی، اشخاصی مثل مرچویی، داریوش و فرهاد، اینها اصلا سیاسی نبودن. اینها فقط به خاطر پول خودشونو به توده‌ها فروخته بودن، خصوصا داریوش اقبالی متظاهر که یه عمر داره متظاهر تظاهر به چیزی میکنه که در وجود کثیفش نیست، که من وطن پرستم و اینا. اینها فقط به خاطر پول، مرجویی هم به خاطر پول بود. اونا که توده‌ای بودن، فرامرز غریبیان بودن، جمشید مشایخی بودن و احمد شاملو، اینها دیگه نوکر بودن و خوب شد به این صورت کشته شدن. امیدوارم این بلا سر اون کثافتی که تو آمریکا میشینه میگه لشکر الان ولش کن دیگه. سپاس از لطف محبت نوت کردیم. سپاس از شما، درود به همه شما و جاوید شاه. لطف کردی، درود به شرفه، درود به شرفه پاینده ایران جاوید شاه، لطف محبت کرد. چشم. بچه هایی که از ایران دارید با واتساپ تماس میگیرید، لطف کنید یه تکس بدید، آقای سیاوش یا بانو مهناز شما رو میگیرن. یه تکس بزنید، ما از اینجا شما رو میگیریم، چون همه تون وقتی بیاین خطا چیز میشه، قطع میشه، ما دونه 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 شما رو میگیریم. اینم طرح قشنگیه که جناب سیاوش فرموده. یه تکس بزنید، حالا نمیدونم جریان تکس چیه، ولی حتما بلدید دیگه. یه تکس بزنید، آقای سیاوش میگیره شما رو از اینجا که دونه دونه رو خط بیایی. درود به شما. با درود به شما و همه سربازان در سرگر ایران آریایی، تنها رسانه میهن پرستان راستین. خجسته زادروز اولیاحضرت شهبانو مادر فرح پهلوی را به همه ایرانیان در سراسر دنیا و میهن پرستان راستین، خصوصا خاندان بزرگ، خصوصا خاندان بزرگ، پاک، مهربان، دلسوز، ایرانساز و آینده نگر و پر افتخار پهلوی شادباش میگویم. درود به اعلیحضرت کوروش رضا شاه دوم پهلوی سوم. این خاندان الگویی هستند در همه زمین ها، از میان پرستی تا ایران سازی، مهربانی و بخشش تا پاکی و راستی، صداقت تا استقامت و شجاعت، حال که ثابت شده به نادانانی که تا کنون نفهمیده بودند که شورش 57 به خاطر نبود عقل و لیاقت بوده. عده از ایرانیان که با کوکتل زیاده خواهی دشمنان غیر ایرانی ایرانمان را از ما گرفتن، بیایید همه با یکدیگر یک صدا در هر جای دنیا و کشور پادشاه خود را فریاد بزنیم. شاه رضا پهلوی، کینگ رضا پهلوی. مادر ایران زمینم، شهبانوی نازنینم، میدانم که عذرخواهی فقط کافی نیست، نه از طرف من که خود من که 6 ساله بودم در 57 که لکه ننگین تاریخ است،
بلکه عذرخواهی برای سکوت آنانی که شما را دوست داشتند، ایران ما را دوست داشتند ولی سکوت کردند. میهن پرستانی که همکنون آگاه شدند باید کشور را پس بگیرند تا بتوانیم با روشنی وجود اعلیحضرت ایران ما را بازپس بسازیم، مجدداً بسازیم. باید مقابله کنیم با عادی سازی و روزمرگری، با اینکه با وجود این همه که از عزیز از دست دادیم ما هر روز برویم سر کار فرزندان ما رو بفرستیم مدرسه، خیر، اینا کارهای درست نیست. ما باید ایرانمون رو از وجود فرقه تبهکار پاک کنیم، با دوری از حاشیه فقط به هدف بنگریم، سیاست رو به دست کاردانش بسپریم. ما باید ایرانمون رو پس بگیریم تا آینده روشن رو بسازیم. خاندار پهلوی و فرمایشات گوهنبار پادشاه خود را الگو و چراغ راه خود قرار دهیم. خیابان، هر خانه، هر کوچه. درود بر شما جناب آقای احمدی، ممنون از روشنگری های شما که چشم و گوش ما رو باز کردید. ضمن تبریک سال روز تولد شهبانوی عزیز، میخوام بگم که با وجود ناسپاسی های پدر بزرگ ها و پدران ما، از اعلی حضرت سیروس رضا شاه دوم سپاسگزارم که ما ملت ناسپاس را رها نکرده و قدرتمندانه برای ایران مبارزه میکنه. آرزوی سلامتی و طول عمر ایشان رو دارم. ما ایشان رو روی دستهای ما گذاشته و بر تخت پادشاه ایران می نشانیم. از تمامی هنرمندان و خائنین چپی تقاضا دارم سرزمین ایران و ملت ایران را رها کرده به هر گورستان آرمانی که دوست دارن مانند چین و کوبا برون و دست از سر ملت ما بردارن. در فردای پیروزی ایران به حساب تک تک این خائنین امثال مهناز افشار، گوش، اکبر عبدی، علی اکبر ملاجانی با اسم تقلبی کوروش عرفانی، امیر حسین قاضی‌زاده، فرداد فرزاد و بقیه خواهیم رسید. با سپاس از شما. سپاس از شما سرکار بانو، لطف و محبت کردید، خیلی ازتون سپاسم. بچه یه مقدارم سعی کنید کوتاه صحبت بکنید که بتونیم همه بچه ها رو رو خط بیاریم، دستتون درد نکنه. همه دلامون پره میدونم، ولی یه خیلی جمع و جور و کلی یه تبریک و یه پیام کوتاه، دستتون درد نکنه. درود بر شما جناب احمدی. درود فراوان خدمت شما، بفرمایید. خب حسین آقا، حسن هاشم مهدی هستم از کرمان. درود بر شما آقا مهدی گل از کرمان. قربان تو برم. فرخنده زادروس فرد پهلوی، مادر ایران زمین رو تبریک میگم به تمام ایرانیان و همیشه و همه جوره پشت شاهمون هستیم و همیشه خواهیم بود. پاینده ایران، جاوید شاه. زنده باشی جاوید شاه. باری کلا بچهای کرمان شعار نویسی خوب میکنید، باری کلا، آفرین. متواسیم، قربان تو برم. امری دستور داشته باشه. امیدی که سال آینده تولد ایشون رو تو ایران جشن بگیریم. پاینده ایران جاوید شاه بدرود. با امید خدا حتما هم همینطور خواهد شد. بله بله بفرمایید. جناب آقای احمدی، امیدوارم همیشه کارم و تندرست باشی. ممنون شما همچنین. از کجا زنگ میزنی؟ ملکی ایران زمین رو به تمام شاکستان ملت ایران تبریک و تهنیت میگویم. ملکی دنیا، نه فقط ملکی ایران بلکه ملکی دنیا ایشان هستند. آقای احمدی، ما میخواییم برگردیم به هویتمون. هویتمون چی بوده؟ پادشاهی بوده؟ میخواییم برگردیم به پادشاهیمون. هویت پادشاهی جاوید شاه. سپاس از شما جاوید شاه. درود بر شما. آقای رضا احمدی سلام. من نمیشنفم آقای احمدی شما. آقای رضا احمدی بفرمی، صداتون میاد، بفرمی. درود بر شما. محمد سلام.
احتیاط کنید که صدا اینا رو بشنوید. کردم دیگه، داده آوردم صدا رو. آی خدا. آقا بفرمایید صدا شما داره پخش میشه. دو بخش شما بفرمایید. احمدی و به تمامی میهن پرستان واقعی آگاه، اولا زادروز تنها بانوی ایران زمین اولیاحضرت شهبانو فرح پهلوی رو به ایشان و پادشاه ایران زمین تبریک میگم و همچنین به همه ایرانیان با شرف سراسر دنیا. با اجازه شما چند نکته مهم رو خیلی سریع عرض میکنم خدمتتون. اولا این که در مورد آقای مهرجویی و مدافعان و همپیاله هاشون باید بگیم که هر کسی به ایران و ملت بزرگ ایران خیانت کرده و میکنه تا این 44 سال باید دیر یا زود توسط همون اربابانشون که باهاشون وایسادن کنارشون و به ملت خیانت کردن به همینچین سرنوشتی در واقع دوچار میشن، آقای پوراحمد، آقای مهرجویی و بقیهشون. این از این. و دوم میگم که در مورد یک موضوع خیلی کوتاه و سریع عرض کنم، به مبارزان و میهن‌پرستان و خصوصا خانواده های داغدار جاوید نامان راه آزادی میخواستم این رو بگم که لطفا متوجه باشید که هر کسی مخالف جمهوری اسلامی هست لزوما طرف ما نیست و میهن‌پرست نیست و خب نفوذی بین ما زیاده و یکم دقت کنن به صحبت ها و محتوای اون پست ها یا هر صحبتی که هر کسی داره هر جایی توی رسانه میکنه و انتخاب بکنن در موردشون تصمیم بگیرن. و بعد این که یک چیزی میخواستم بگم در آخر، ببینید عزیزان، این رو تجربه شخصی و دوستان میگم، بنده در آلمان هستم و این تجربه شخصی رو میگم، این رو میخواستم جدا از هر تعصبی بگم به ملت ایران و میهن‌پرستانی که واقعا ایران براشون مهمه که باقی بمونه. ببینید تنها راه آزادی ایران فریاد جاوید شاه و نام شاهنشاه رضا شاه دوم رو صدا زدن که به خیابون‌های ایران هست. این به خاطر این نیست که در واقع پادشاهی خواهان میگن یا چه و چه، به خاطر این هست که ما در این چند سال، ما آوارگان غربت مخصوصا در این یک سال متوجه شدیم که بله چشم، هیچ کسی برای ایران فعالیت نمی کنه و همه جریان ها نوکر انگلیس و جمهوری اسلامی هستند و تنها جریانی که ما رو به آزادی و آبادانی کشور می رسونه جریان پهلوی است و نام ایشون رو صدا زدن. جاوید شاهنشاه، جانم فدای ایران، جانم فدای پهلوی، سپاس از شما. بله شنیدم، سپاس از شما. من فکر کردم میخوان ادامه بدن. حتی از ایران اینترنت خیلی خرابه، اگه آزاد بود همینطوری یکی بعد از دیگری رو خط بودن. تا با این شرایط تازه ببینید بچه ها چجوری دارن زحمت میکشن. سلام و درود خدمت آقای رضای احمدی. درود بر شما بفرمایید. بابت تمام زحمت هایی که برای ایران و پادشاه کشورمون قطع شد، متاسفانه. بچه ها اگه صدا قطع میشه مجددا سعی کنید بگیرید، یه لحظه است دیگه، وقتی قطع میشه سعی کنید مجددا تماس بگیرید. بله آقای سیاوش شما رو چیز میکنم، شما رو میگیرن تلفن، همون تکسی که زدید شماراتون رو میگیرن یکی بعد از دیگری، چون دستانه هم اصلا دیگه ایشون سخته واقعا. شما رو میگیره. ولی باریکلا به بچه ها، آفرین. مردم ایران آگاه شدن دیگه، تموم شد اون
بلایی که نباید سر آخوند میومد اومد، اون بلایی که نباید سرتون میومد اومد، تموم شد. این عرق ملی وجود ملت ایران رو گرفته، دیگه نمیتونید کاری کنید، دیگه نمیتونید برش گردونید به عقب، تموم شد. هم دروغ و چاخان پاخاناتون تو اسلام تموم شد، کار ایدئولوژیتون تموم شد، کار رژیمتون تموم شد، تموم شد کارتون. دیگه همون چیزی که بچه‌ها تو ایران گفتن، اصلاح طلب اصولگرا، دیگه تموم ماجرا، تموم شد ماجرا. حالا هی آدم جونور صادر بکنید، بسته‌بندی کنید، بفرستید به خارج از کشور، بشه علی تجزیه، بشه حسن صدقه خور، بشه یادگارا، بشه آقای عبادی، به این جایزه نوبل بدید، مهناز افشار رو بفرستین اون و فرخ رو بفرستین اون و اون گیجلی رو بفرستین اون و هر غلطی دلتون میخواد بکنید، تو کمپوزیسیون برامون درست کنید، مایه تیله برسونید به تو بلژیک، اینا رو بیان برای حزب و گروه درست کنن، ایران نوین برامون درست کنن، اونجا بیان ندن فلان درست کنن، هر غلطی دلتون میخواد بکنید. اصل قضیه تو ایرانه که ملتم تو ایران تکلیف رو روشن کرده. جاوید شاه تموم شد دیگه، به چه زمونی ملت باید بگه؟ بفرمایید صداتون بر. الو سلام، خوبی؟ درود بر شما. الو سلام آقای احمدی، خوبی؟ قربان شما، خوبی؟ سلامت. منم به نوبه خودم تولد شهبانو و فرای پهلوی رو تبریک میگم و به افتخارش. دیگه نمیتونید ملت رو گول بزنید، تموم شد. اون چاخان پاخانتون تموم شد، تموم شد کارتون. الو با من قربان؟ بله بله بفرمایید. بله درود بر شما. به همه عزیزان و محترم سنگر ایران آریایی، از صمیم قلب از طرف خود به خانواده‌ام سالروز تولد شهبانوی عزیزمون و ایران زمین به شاهنشاه کوروش دوم پهلوی سوم و به خانواده بزرگوارش و محترمشان و به میهن پرستان خجسته باد میگویم، سایشان با خانواده ایرانساز پهلوی پایدار، تا ابد جاوید شاه پاینده ایران، برقرار پرچم سرنگ شیر خورشید نشان ایران، خدا شاه میهن. سپاس از شما، لطف محبت کردی. درود بر شما آقای احمدی. درود بر شما، بفرمایید. از کرمانشاه نظام میکنم آقای احمدی. لطف کنین عزیز ما از کرمانشاه، بفرمایید. زادروز اولیاحضرت شهبانو فرای پهلوی را تبریک عرض میکنم به تمام ملت ایران. زنده باشی. الو بفرمایید، بفرمایید صداتون در. من فکر میکنم جوونا به شخصی مثل شما و شماها خیلی احتیاج دارن. البته حالا با تمام احترامی که با آقای رضا پهلوی دارم، امیدوارم یک مقدار جنم پدرشون و پدر بزرگشون رو داشته باشن و تو این عرصه خب بالاخره جوونا رو تنها نذارن. ولی خب شخص شما بسیار برای من محترمه، من بسیار شما رو دوست دارم، برنامه‌تون رو نگاه میکنم. امیدوارم مثل شماها آقای احمدی خیلی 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 زیاد بشه که متاسفانه صداشون خیلی کمه و به نظر من شما میتونید، خود شماها میتونید مهرهای کلیدی و اصلی برای ما باشین. و حالا ضمن اینکه کارگردان بزرگمون هم بالاخره فوت کردن، ایشون هم زحمت کشیدن، مثل ایشون هم زیاد هستن، ولی امیدوارم همه ببخشید سرکار خانم، کارگردان بزرگ چی رو می‌فرمایید؟ دانش شما رو داشته باشن. من زنگم از شخص شما خیلی تشکر کنم. خیلی ممنونم. یه دقیقه اجازه بفرمایید. سرکار خانم، صبر کنید. الو، یه دقیقه اجازه بدید سرکار خانم، همینطوری شما دارید صحبت می‌کنید، شنونده‌ام باشید. این کارگردان بزرگ کیه شما می‌فرمایید؟ من متوجه شدم، من صداتون رو ندارم آقای احمدی، مثلا نمیدونم چطوریه که صدای شما رو ندارم. چرا الان صدای منو دارید شما؟ بله بله بفهمید. خیلی این کارگردان بزرگ کیه که شما میفرمایید؟ من آقای وقت نمیدونم، بالاخره
خب اینا هم زحمت کشیدن تو مملکت ما. نه کیا کیا آخه کارگردان ما زیاد داریم. کیا کدوم کارگردان؟ خب بالاخره همه‌شون باید یه مقدار به فکر بحث باشن. نه ببینید از این سوال در نرید، اجازه بدید یا بحث رو باز نکنید یا اگه بحث رو باز میکنید ادامه بدید. منظورتون از کارگردان کیه؟ مسعود کیمیایی، داروش مهرجویی، بهرام ویزایی کیه؟ بله من مردم همه‌شونه، همه‌شون باید یه مقدار همه‌شون یه مش توده‌ای هست. بعد شما اومدید با این بهانه رو خط. نه اجازه بده ببین دختر جون گوش کن، شما انو کوچولویی گوش کن، شما اومدید رو این خط که بگه خانم فرح پهلوی آقای رضا پهلوی درود به شرفت رضا احمدی. نه اینطوری نیست، اگر اعلیحضرت نباشه رضا احمدی اصلا عددی نیست. خب بنابراین پادشاهتون احترام بذارید، به شهبانوتون احترام بذارید. رضا احمدی کیه؟ قابل احترام هستن 100%. بله پس وقتی که قابل احترام هم باید محترمانه اسامیشونو بیارید. رضا احمدی سربازه، علازت پادشاه. اگه علازت نباشه رضا احمدی کسی نیست، مثل اون ابلهی که اومد بود میگه پرچم پرچم پرچم. خب وقتی ما شاه نداریم پرچم خب سر قبرم بذارم؟ ملازم فرمودید. به هر حال سپاسگزارم از لطف و محبتتون. شما نسل جوانید، شما باید به پادشاهتون، شما باید به شاه، مخصوصا شما که دختر خانم، شما به عنوان یک بانو خیلی باید احترام بذارید به خاندان پهلوی، چون اگه خاندان پهلوی نبود الان شما تمدن تو گونی بودید. درسته؟ به هر سپاس از شما. گونه این کارگردان هم نخواهی، نه همشون توده ای هم. شما جوونی دور هم دیگه جمع میشین یه چیزایی میگین جوگیر میشن، همشون توده ای هم، باعث بدبختی شما شون. الان شما دارید تو ایران کتک میخورید، مورد تجاوز داره قرار میگیری، این همه مورد اتهام قرار میگیری. خب اینا باعثش کی شده؟ داروش مهرجویی. باعثش کی شده؟ مسعود کیمیایی. یه کمی افکارتون رو باز کنید. پهلوی مدرن بود، خیال نکنید پهلوی عقب افتاده بوده ولی مثلا اینا مدرن بودن. نه از اینا همشون معتاد بودن، همشون الکلی بودن، همشون دریاچی بودن، هیچ کدومشون هم سواد ندارن. گول اینا رو نخورید، یه چهار تا فیلم براتون میسازن. به هر حال سپاس از لطف و محبتت، امیدواریم تو گفتگوهای دیگه با هم بازم گفتگو کنیم. ممنونم، لطف کردید. پاینده ایران جاوید شاه. درود بر شما آقا رضا احمدی. درود بر شما دوست عزیز، بفرمایید. داود هستم از کرج. یادروز اولیاءالله شعبانی فرح پهلوی رو به همه ملت ایران تبریک عرض می‌کنم. امیدوارم همچه سایه‌شون بالا سر ما باشه. این خانم بگم سواد سیاسی از بنده خدا. بفرمایید شما صحبت بکن، بفرمایید. خدا این علازت رو درش دوم پهلوی سبو متمون حفظ کنه. پاینده ایران جاوید شاه. زنده باشی، زنده باشی. بچه های کرج هم خوب فعالیت میکنن. آفرین آفرین، باریکلا. خدا از شما زنده باشی. خدا همینطوری ادامه بدید، شعار نویسی ها رو ادامه بدید. بچه های کرج خیلی فعالن. باریکلا باریکلا. صدای تلویزیون رو کم کن دوست عزیز، صدای تلویزیون رو کم کن، خواهش میکنم صدای تلویزیون رو کم کن. 2500 سال پیش از میلاد مسیح ما اینو میگیم. تو رو خدا صدای تلویزیون رو کم کنید، تو رو به عصای موسی صدای تلویزیون رو کم کنید. به خدا فایده نداره صدای تلویزیون زیاد کنید، کم کن صدای تلویزیون، صدای آقای سیاوش رو بشنوید. درود بر شما آقای احمدی عزیز. درود فراوان خدمت شما، بفرمی. من هم خسته نباشی میگم خدمت شما و خسیوش عزیز. سپاس از شما، بفرمی. صداتون داره بخش میشه. بفرمایید، درود بر شما. درود بر شما. بعد شما فقط وطن پرستان، کسایی که واقعا برای ایران دلشون میسوزه درک میکنن که چه زحماتی کشید. و منم به نوبه خودم زادروز مادر ایران زمین رو به ایشون تبریک میگم، همچنین به شاهنشاه سیروس رضا شاه دوم تبریک میگم. این بزرهای حوادث اخیر رو هم ما مردم ایران به فال نیک میگیریم، هرچند که تو سالهای قبل هم ما گفتیم که
نباید به کسی متکی باشیم، به خودمون متکی باشیم، ولی ما این حوادث رو به فال و نیت میگیریم که انشاءالله برای ما مردم ایران پیامدهای خوبی داشته باشه. ما مردم ایران طی سالهای اخیر خودشون شکر خدا فهمیدن که هیچ کس هیچ که داده ما نمیرسه مگر خودمون، و این روزا ما خوشحالیم که جوامع بین المللی کشورهای دیگه فهمیدن که تنها گزینه‌ای که بتونه هم ایران و هم منطقه را از این بلایایی که داشته نجات بده شاهنشاه رضا شاه دوم هستند. و من واقعا طی سال‌های گذشته آقای احمدی یکی دو سال پیش من با خیلی از دوستان یا مردم که می‌نشستیم صحبت می‌کردیم، واقعا خیلی هاشون هستن الانی که اینجور هستن و بیشتر مردم معتقدن که تنها راه نجاتشون بازگشت پهلویه، بازگشت پادشاهی به ایرانه. حالا سالهای آخر مغازه دیگه ای داشتن باهاشون که صحبت میکردی، یکی میگفت نه یه مدت باید جمهوری قد شد. متاسفانه بله، نکته مهمی رو اشاره کردید. دقیقا الان آحاد ملت ایران برگشته به هویت ملیش. ممنونم، هر کدوم به نوبه خودشون از هر شهری که زحمت کشیدن، ما تازه همدیگر رو پیدا کردیم که فهمیدیم که خودمون باید دست همدیگر رو بگیریم. بله بله دقیقا. بله ممنونم از زحمات شما. حالا من آیم عدیس سالهای خیلی واقعا در چند سال خیلی ازت ممنونم، لطف و محبت کردی، سپاس از شما لطف کردی، ممنون. قربان شما، لطف و محبت کردی. بچه یه ذره کوتاه وقتمون کمه، بچه های دیگر هم رو خط بیاریم. آقای سیاوش دارن زحمت میکشن همه رو خط بیارن بتونیم از همه شهرهای ایران گفتگو کنیم. با درود به تمام کارکنان تلویزیونی ایران آریایی، مخصوصا آقای احمدی، من میخواستم زادروز شهبانو فرح پهلوی را شاد باش بگم و آرزوی طول عمر و تندرستی برای خودشون و تمام خانواده دارم. ایرانی ها باید بدونن سلسله پهلوی یک سلسله پادشاهی تنها نبود، بلکه یک نوزایی و همون رنسانسی که در اروپا صورت گرفت 100 سال پیش در ایران صورت گرفت. با درود به خاندان پر افتخار پهلوی، زنده و جاوید باد سلطنت پهلوی جاوید شاه. زنده باشه. خیلی ممنون از زمانی که اومدید. لطف کردید آفرین، واقعا همین کاری کردید. 100 سال پیش نوزایی شد در ایران با ورود رضا شاه بزرگ به صحنه سیاسی ایران. خداوند خیلی به ما لطف کرد که رضا شاه بزرگ رو به ملت ایران داد. روانشون شاد، روان پادشاهان ایران ساز پهلوی شاد. دارم واسه حرف بزنم. به تلویزیون گوش نکنید، بفرمایید. درود بر شما، صداتون پخش میشه. درود جناب احمدی. درود بر شما. بچه تلویزیونتون رو تو رو خدا قطع کنید. آقای سیاوش تا شما رو میگیرن صدای ایشون رو میشنم. این تموم شد دیگه، تلویزیون رو قطع کنید. بعد میتونید برید برنامه رو نگاه کنید، بشینید صدا رو گوش کنید. بفرمایید. درود بر شما، صداتون پخش میشه. بفرمایید. درود بر شما. جاوید شاه. جاوید شاه نوین من را، چشمای اختاپوس را از حدقه در بیاورید و بسوزانید. بدرود. رضا سلام، احمدی صدای منو داریم؟
بله بله خیلی هم خوب، درود بر شما، بفرمایید. خواستم اول اینکه بگم درود مردم ایران بر خاندان رضا پهلوی عزیز و این نسلی که به جا گذاشتن، این خدماتی که به مردم ایران داشتن. فقط من خواستم تشکر خودم رو برسونم از مردم شریف خمینی به شما و تلویزیونی آریایی و تشکر کنم از این برنامه خوبی که دارید و مطالب خوبی که ارائه میدید. فقط این که درود بر شما، تولد شهبانوی ایران را شادباش میگم جناب احمدی. مرگ بر سه فاسد، چپی، ملا، مزاحم. زنده و جاوید باد سلسله پهلوی. مزاحم واقعا مزاحمن اینا، واقعا مزاحمن، سالهاست مزاحمن، چند ده هست اینا مزاحمن و اونا هم که دیگه هیچی، دیگه تکلیفشون مشخصه. بچه ها آگاه شدن، باریکلا ایرانی ها خوب آگاه شدن و چقدر خوشحالم از اینکه ایران آریایی بد طوری سوزنده فرقه ای دبر کرونا تا چشمتون گور بشه. خوشم میاد از اینکه چه بلایی این سنگر به سرتون آورده بدون هیچ امکاناتی. حال خوب ما امکانات نداریم، اگه امکانات داشتیم که هیچی دیگه، ده تا رژیم عوض کرده بودیم الان دو خاورمیانه. دممون گرم. این چه بلایی به سرتون آوردیم. اینه وقتی که کار تمیز باشه، اینه وقتی تو کار پدر سخت بازی نباشه، اینه. درود بر شما. الو آقای احمدی، درود بر شما، بفرمایید. تشکر میکنم از شما. صدای من خود رو من بیتو تولد و بیتو تبریم شما و الو حضرت دوست دوشای دوم پهلوی سوم. تشکر میکنم از شما، بدرود. لطف کردید، سپاس از شما، خیلی از اون سپاس بودم. سرکار بانو لطف محبت کردید. ببینید این ملت، ملت ایران با حالا همه اشکالاتی که داریم، یکی از مهمترین محاسن ما این هوشیاری ملت ایرانه. این همه رسانه شما نگاه کنید ببینید از سراسر ایران، نه جنبه تبلیغ بگم، دارید میبینید از سراسر ایران ببینید چطوری مردم میان و دقیقا همون مباحثی که توی این سنگر گفته میشه همون رو تکرار میکنن. این یعنی هوشیاری جمعی، این یعنی اون چیزی که من همش میگم، این سنگر فرقه تبهکاران رو خواهد زد، این سنگر پادشاهی رو به ایران برخواهد گردون. شک نکنید. بفرمایید. سلام جناب احمدی، درود بر شما، بفرمایید. از تهران تماس میگیرم. خیلی خوشحالم، خوب میکنید، بفرمایید. اول از همه خواستم زادروز شهبانو عزیز، مادر عزیز رو تبریک بگم. مطلب دومم این که خواستم اون خانومی که تماس گرفتن جوابشون رو بدم که گفتن خانوم فرح و آقای رضا پهلوی و خیلی باعث خشمین شدن ما شد. من یه سپور محلش آدم با علی آقا صدا میکنه، لقب میده این بعد این لقبش آقا، لاغل با لقب صدا کنیم. این بسیار کار زشتی بود و این هوشمندانه زنگ زدن این خانوم. از فرصت استفاده کنید، خبر بدید، تبریک بگید، بل کنید دیگه. حالا هر کم یه نظری داره میگه، ما هم اینجا جواب میدیم. تبریک بگم این، تبریک بگم این که فقط شهبانو مادر عزیزم میخوام بگم که من اینجا در تهران قلبم با قلب شما در فرانسه یکیه مادر. ما منتظریم که همدیگر رو، این اولاد و فرزند همدیگر رو ببینیم و من اینجا نون و نمک شذاشتین کافی خورم. دستتون رو میبوسم مادر، پاتونم میبوسم مادر. انشالله که رضا شاه به میهن برگرده. جاوید شاه، کدوم شاه؟ رضا شاه دوم. زنده باشید، درود، درود بر شما، خدا نگهدار، زنده باشید، ممنونت، لطف کردید.
پیر و جوان، کوچیک و بزرگ، از تهران و شهرستان و همه جای ایران، همه دارن میگن پهلوی پهلوی پهلوی. تمام کارتون، تمام کارتون. دیگه چجوری ملت بهتون؟ این یک قطره در اقیانوس ایرانه دیگه، چی نشستین در چرت پرت میگی؟ خودشون با خودشون میگن چیز مسئولین محترم. کدوم محترم؟ محترم خانم شوهر کرد. تموم شو. ملتی که تیم فوتبال کشورش وقتی شکست میخوره از آمریکا خوشحالی میکنه، ملتی که تو خیابونا پرچم اسرائیل رو آویزون میکنه فوش میده به فلسطینی، دیگه چجوری ملت به شما انگشت وسطشو نشون بده؟ ما تمام کارتون، نه آبرو تو دنیا داری، از اولم نداشتید، همه تو نوکری، همه تو وابسته ای، هیچ رفیقی هم نداری. بفرمایید. الو. درود و سلام به همراه عزیزم رضا پهلوی و زادروز شهبانو فرای پهلوی، مادر ایران زمین را تبریک میگویم و درود به ملت غیور ایران. جاوید شاه، زنده باد خاندان پهلوی. خدا حافظ. زنده باشه. سپاس از شما. یک دوست و رفیق تو دنیا دیگه ندارید. افغانستان، همین دور و برتون رو نگاه کنید، همه ولتون کرده. الو سرباز میان؟ الو سرباز میان؟ بفرمایید صحبت کنید. بفرمایید بفرمایید. درود بر شما. درود بر شما آقای احمدی. درود بر شما. من از اهواز زنگ میزنم. از اهواز؟ بله بله، این بار سومی که زنگ میزنم. من خواستم زادروز شهبانو تبریک میگم. بله بله بله، شما قبلا زنگ زده بودید اینجا. بله بله بفرمایید. درود و سپاس، درود و سپاس بیکران به سنگر ایران آریایی و به همه کادر فنی و مدیریت محترم و برنامه سازان سنگر ایران آریایی که با عشق و محبت به وطن و شاهنشاهی ایران و مسعود زادروز شهبانو فرح پهلوی تبریک و تهنیت عرض می‌کنم. در این روز پرشکوه که 22 مهر ماه به روز پرشهادت آن افسر تابناک عالم که زادروز یگان ملکه مشروع زمین و ملکه مادر تاجدار ایران زمین، به شخص اولیاحضرت شهبانو فرح پهلوی و شهبانوی دیگرگیر عالم تبریک و شادباش می‌گویم و از اهورام اعضا خواهانم که طول عمر و سلامتی ایشان را به ملکه عزیزمان که به امید آن روزی که فیروزیه نور بر تاریکی نزدیک است به شهبانوی ایران عطا بفرماید. و تا آخر تبریک و تهنیت خودم به خانوادم و به اعلیحضرت فیروز رضا شاه دوم پهلوی سوم روح عدد بدم شادباش میگویم. و همچنین به کلیه میهنپرستان و عاشقان سلسله خاندان پهلوی و میهنپرستان ایران زمین پر افتخار شاهنشاهی ایران، ساز پهلوی از اهواز شهرستان اهواز با عشق و دیگران میفرستم. شادباش میگویم. زنده باشی. درود به شرفه. سلسله پر افتخار پهلوی. خداوند ایران یار همه ما باد. رضا احمدی دوست داریم. من هم دوست دارم. دوست داریم. خداحافظ. زنده باشی. درود به شرفه. بچه های عزیز خوزستان، اهوازی های عزیز، بچه های عزیز ایران، درود به شرفتون. باریکالله. همه جای ایران فریاد پهلویه. تموم کارتون، تموم کارتون. هر کسی که با این رژیم داره کار میکنه جیره خاره، داره پول میگیره. هر کس با این رژیم داره همکاری میکنه جیره خاره. صدا میاد؟ بله بله بفرمایید. درود بر شما. با سلام و درود خدمت شما آقای رضا احمدی. درود بر شما. اول از همه زادروز ملکه ایران فرح پهلوی رو تبریک میگم خدمت شما و تمام ایرانیا. دوما از شما و تمام ملیگرایان از جمله آقای مهدی میرقادری متشکرم بابت اینکه ما رو از دست این اخبارای دروغین و جعلی اینتر آشغال و WC و اینا نجات میدی. آقا جان اینجا تبلیغ کسی رو نکن، اینجا تبلیغ کسی رو نکن. آقای سیاوش لطفا قطعش کنی، تبلیغ از این جنگولک بازی اینجا در نیا. برو بچه جان برو.
ما خودمون کرم دنیای مجازی هستیم. برو اسم اراذل اوباشون یا ما با اینا هیچ تلویزیون رو خراب نکنید. بفهمید برید بیرون. خودشون کوچولو ان خیال میکنم من اینجا بچه اینجا نشسته. بچه جو من 15 سال ادمین بودم. دهن باز کنی میگم کی از چی هستی؟ مش بچه اطلاعاتی میریزن رو خط. الو بابا چی؟ بله بفرمایید. آقای احمدی درود بر شما. درود بر شما. آقا من زادروز شهبانو فره رو تبریک میگم. تنها شهبانو جهان که به خود نخواهد دیده دوباره. یکی اینکه بله آقای دکتر زردوش ستوده من همیشه برنامهش نگاه میکنم. میخواستم اگه امکان داره از میبینم ایشون داره به برنامهش هر گوش کنه. اگه میشه یه شماره تلفن چیزی بذاره که اگه کسی سوال چیزی داره از خدمت ایشون ما بپرسید. دوم که این من یه چیزی فکر درباره جنگ اسرائیل و فلسطین که کردم. پس من میخوام ببینم اسرائیل باید چجوری این تروریست حماس پیدا کنه. خب اینا میرن مردم بیگناه میکشن بعد میرن تو شهر لای دست زن و بچه ها چیزی دامن زن و بچه هاشون قایم میشن. راه دیگه خلاصی نیست. اون مردم باید خودش اینا رو بیان تعبیر رو نه مثل مرد بیان وسط بیابون همونجا بجنگن مثل اسرائیل چه میدن زیر دامن زن و بچه هاشون قایم میشن. تنها راهش همینه. یکی نمیان که همیان بخوشن بعد دوباره برگردن تو اسرائیل برن قایم شن. خب باید اسرائیل باید این ترتیب این یادر بده. یکی هم این که این قش خاکستری که واقعا باعث خجالت تمام ما شده جلو دنیا. یه برنامه داشتم نگاه میکردم یه دختره بدبخت رو دارم میزنن 200 مرد مرد که چه از کار نه هم تو ماشین دو تا بسیجی ریخ و دختر بلند کردن کردن تو ماشین هیچکی نگاه نکرد هیچکی حرف هم نزد. واقعا که باعث شرمه حقیقتا که باعث شرمه. خیلی ممنون از برنامهاتون متشکرم. زنده باشید. سپاس از شما. مرو خطوان بفرمید. بله بفرمید. درود بر شما. درود بر شما. درود بر شما. درود بر شما. خواستم زادروز شهبانو فرح پهلوی مادر ایران زمین رو به همگی تبریک بگم و خاندان پهلوی رضا شاه دوم پهلوی سوم از زحمات شما خیلی متشکرم و همه همکاران سنگر ایران آریایی. و یه مطلبی که خواستم عذر میخوام یه مطلبی که خواستم مطرح کنم به هموطنان عزیز این بود که با خیلی ها اینجا صحبت میکنیم منتظرن که اسرائیل بیاد بزنیدش. این واقعا باعث تأسفه چون هیچ کشوری پیدا نمیکنی که منتظر یه کشور بیگانه باشه که بهش حمله کنه که بخواد مردمش رو نجات بده. همه میدونن که هیچکی به فکر ما نیست. ما باید رو پای خودمون بیستیم. همه باید با هم با یه خیزش سراسری بریزیم تو خیابون و کار همون بکنیم. خواهش میکنم هموطنان دعا نکنید که اسرائیل حمله بکنه. اگر این اتفاق بیفته تمام زیرساختهای ایران نابود میشه. اگر رضا شاه دوم پهلوی سوم و 10 نفر دیگه هم بیان سالیان سال طول میکشه که این زیرساختا دوباره بنا بشه. اینو خواستم مطرح بکنم و یه خواهش دیگه هم از این هموطنان بکنم. خودتونم مطرحش کردید سالیان سالی که میگن بابا صدای تلویزیون رو کم بکنی بعد که زنگ میزنی بازپخش رو نگاه کنی صدای خودتون رو بشنید. سپاسگزارم از وقتی که من دادید. زنده باشید. لطف محبت کردید. متشکرم قربان شما. پاینده باشید. جا بیچه.
جاوید شا سپاس از لطف شما. الو سلام علیکم. درود بر شما، بفرمایید. آقای احمدی بفرمایید. میخواستم فقط بگم درود بر شبان فرح، رضا شاه دوم و خاندان پهلوی از کرج. سپاس، لطف محبت کردید از کرج. مرسی. درود بر شما. من تماشا میکنم، خیلی روا دارم به شما و حسن نیت شما و حرفایی که میزهر من رو به گوش جان میشنوم، هم من هم پدر مادر من هم یک ارتشی پسر ارتشی هستم مثل شما و امیدوارم که در راهی که پیش گرفتین همیشه پیروز و تندرست باشیم. زنده باشید. خیلی از سپاس کنم. تولد بانو فرح پهلوی رو تبریک میگم به همه دنیا و همه میهن پرستان. امیدوارم همه شما رو در ایران ببینیم. ارادتمندم، بسیار سپاس دارم. سپاسگزارم. سپاس از شما و خانواده محترم، پدر و مادر گرامی رو از طرف من ببوسید. خیلی ازتون ممنون. درود بر شما. درود بر شما، بفرمایید. قطع شد. بله. یه شنونده رو وارد کنیم و بعد دیگه. الو سلام. بفرمایید. سلام. سیاوش ایران. خوبی سلام. واسلین آقای احمدیه؟ بله بله بفرمایید. درود بر شما. سلام آقای احمدی. منم به نوبه خودم زادروز شهبانو اولی حضرت شبان فرح پهلوی رو به نوبه خودم تبریک میگم و به افتخارش سلام. بفرمایید. درود بر شما. الو سلام. درود بر شما جناب احمدی. خوشحالم که باهاتون تماس گرفتم. زنده باشید. تهران زنگ می‌زنم. از کجا؟ میگم تبریک میگم به اولیا حضرت شعبانو فرح پهلوی و سرور همه آزادگان جهان، شاهنشاه آریامه، مهر بزرگ و رضا شاه دوم پهلوی سوم. بعد میخوام به این ارتشی‌ها یه پیام بدم، بگم خیلی نامردی، از نامردی رو نداریم. بی معرفتا یادتون رفته اون روز که خمینی برگشت گفت ارتشی‌ها چرا داری نوکری میکنین؟ حالا شما نوکری کی رو میکنین؟ خاکتون سرتون کنم، واقعا دارم بهتون میگم، از ته دل دارم بهتون میگم، یه روزی من اگه زنده باشم دستم بهتون برسه بیچارتون میکنم. خدا وکیلی با عرض پوزش، شب بخیر جناب احمدی، خوشحال شدم که باهاتون صحبت کردم. زنده باشید، باعث افتخار من، لطف کردید، ممنونتونم. خب دیگه وقتمونم تموم شد و آقای سیاوش هست شنونده؟ یه شنونده دیگه هم رو خط داریم. بفرمایید. الان بله
حضورت عرض کنم از تهران زنگ میزنم آقای احمدی، خواستم به نوبه خودم زادروز شهبانی ایران فرح پهلوی رو به تمام ملت ایران تبریک بگم و به امید اون روزی که دوباره در ایران آینده ببینیم خاندان بزرگ ایران ساز پهلوی رو. با سپاس از تهران زنگ میزنم، قربان شما خودم. لطف محبت کردی از تهران، خیلی ازت سپاسگزارم، ممنونتون. الو بفرمایید. درود بر شما، بفرمایید. قطع شد. با درود فراوان خدمت استاد گرامی جناب آقای احمدی بزرگوار، میخواستم از ایران بود خط شد. آقای احمدی صدا مدانیم؟ بله بله، درود بر شما سرکار بانو گرامی، بفرمید. بله میشنویم. بله، میخواستم زادروز مادر تاجدار ایران زمین به شما و همه میهن پرستان تبریک بگم. من از شیراز تماس میگیرم، خیلی استرس دارم الان آقای احمدی، خیلی خوشحالم از این که تونستم زنگ بزنم به شما و تماس بگیرم و تبریک بگم به مادر تاجدار ایران زمین شهبانوی عزیزم، روز زادروزتون تبریک بگم. و آرزوی من فقط دیدن خاندان پهلوی هست که از نزدیک ببینم و پای اونا رو بوسه بزنم به پایشون. و آقای احمدی، من ما همه برای آمدن پادشاه عزیزمون آخر شده و از نوچ بشتیم و بعد ما تو به ایران آریایی همه آگاه شدن که کی حق و کی باطل هست. و از اونجایی که مادر تاجدارمون شهبانوی عزیزمون به ما مهربانی و همدلی یاد دادن و به خاطر همین ما مردم ایران در کنار مردم اسرائیل هستیم و با آنها همدردی میکنیم و براشون آرزوی سلامتی داریم و تا برای همیشه جاوید و پاینده باد سلسله پهلوی، کینگ رضا پهلوی، پاینده ایران، جاوید شاه. سپاس از شما سرکار بانو، لطف محبت کردی از شیراز، شهر عشق و شعر و شراب، شهر گل، شهر زیبای ایران. سپاس از شما، لطف محبت کردید بانو گرامی. ممنون از اینکه فرصتی دادید که به ما بیان که صحبت کنیم و تبریک بگیم به شهبانی عزیزمون، زادروزشون تبریک بگیم. ممنون، خدا نگهدار، شبتون بخیر، آرزو سلامتی برای شما و همه دستاندرکاران ایران آریایی هم دارم. خیلی ازتون ممنونم، لطف محبت کردی، سپاس از بزرگی شما، لطف کردی سرکار بانو. ممنون، خدا نگهدار، شبتون بخیر. تموم. بله، خب من سپاس دارم از جناب مهندسیاوش گرامی. با خیلی استرس، کار خیلی سختی، میگم خودم اگه تو استودیو باشم تلفن دم دستمه داستان فرق میکنه، ولی ایشون خیلی کار سختی. به هر حال من از طرف همه بچه‌ها، از طرف خودم بی‌نهایت سپاسگزارم، جناب مهندس سیاوش گرامی، سرکار بانو مهناز گرامی و سپاس ویژه از جناب آریان وطنخواه عزیز که این ارتباطات رو برقرار میکنن، لطف محبت میکنن. از همه شما خانم‌ها آقایون از سراسر ایران و خارج از کشور بی‌نهایت سپاسگزارم. ببخشید که وقت محدوده و در همین حد توانستید، تو تعداد زیادی هم اومدید روی خط، خیلی هم خوشحال شدیم، باعث افتخارمون بود. ممنون از اظهار لطفتون، محبتتون، فرمایشاتتون، شنیدیم. من شخصا آماده شنیدن مخالفین هستم، اما اگه کسی بخواد شیطنت بکنه، من از همه شیطان‌ها شیطان‌ترم. بنابراین برای همتون روز و شب خوشی دارم در سراسر جهان تا چهارشنبه که بیایم و
نقاشی بچه‌ها رو پخش کنیم، چند تا هم پیام از طرف بچه‌ها از اون‌ها رو پخش کنیم و کارمون رو ادامه بدیم. بی‌نهایت سپاسگزارم. زنده و جاوید با سلسله پهلوی. پاینده باد ایران. جاوید شاه.